همینو که دلت از همه و هر طرف ترک خورد. به هر کی تونستی حال دادی و در عوض رکب خوردی. من و تو مثل همین ولی من اصل هم قلم شد. تو تنهاییام یک صدا تو خلوتم فقط گفت که اولا توکل بعد ازش طلب کن. حرکت از طرف تو برکت از طرف اون. دست ازم بغل کن چک ازم فلج کن. فک نزن عمل کن و دفترم ورق خور. دیگه تو لزومی نداره رو این ایده شک کنی. تو گذر عمر رو نمیتونی با قبض بیمل کنی. ما اینجاییم که هرچی که چشممون دیده رد کنیم. کلمه هم زلال لازم نیست که فیلترم کنین. یه عده مشتاقن کلمه هامو بشنون. یه عده هم که میخوام فقط قلم پامو بشکنن. ولی من حرفامو تا نفس آخرم بازم میگم. جانکم واسم جیگر شارگم واسم میدم. خلاصه اونا که بدخوا منو میخندیدن بدخوا منو میخندیدن. که تو ببینیدم میرن کلمات روی بیتم چیدم. اینو به تو میگم میرم همه بودم و واسه بالا بردن پرچم میهن میدم. من طالب آتش بستم مشکلی باشه تا تش هستم. میخونم از ما میدونم حرفام میمونن فردا تا هشت نسلم. به همین شارت قصدم که قدم به قدم باید هستم. اصلا که بجر به عقب نمیرم یه کلم حق در بارش نستم. همه بیدار با اتکا به دیوار اتحاد و ایثار با اقتدار و بیبار با افتخار به این خان در امتداد این را یک صدا با ایمان زنده باد ایران. بگو